هیچ ولی از پیغمبر یا که همه ولی اولیاء را اگر جمع کنی از پیغمبر بالا شده نمیتوانند. پیغمبرها اونا مرتبه و منزلشون بالاتر است. و دیگری از علامت های قیامت میگه ایمان داریم به طلوع کردن آفتاب از مغرب. الان الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لله تعالی. خب این درس 14 است از درس عقیده متن عقیده طحاوی. ان شاء الله این درس آخرین از این کتاب است و امروز این درس را به اذن الله باقی میرسونیم. این کتاب رو، این متن رو ان شاء الله که باقی میرسونیم. خب رسیده بودیم تو قال مؤلف ولا نفضل احد من الاولیاء. از اینجا ان شاء الله دوام میدیم. امام طحاوی رحمه الله میفرماید ولا نفضل احد من الاولیاء على احد من الانبیاء علیهم السلام. الی با یعنی فضیلت هیچ یکی از اولیاء را، دوستای خدا را بر هیچ انبیا پیغمبر بالا نمیشماریم. یعنی قدر و منزلت پیغمبر خب یکی نبی بالاتر است از تمام اولیاء. و نقول ما میگیم که نبی واحد، میگیم یک نبی، یک پیغمبر افضل من جمیع الاولیاء، بهتر افضلتر است از تمام اولیاء. یعنی در منزلت و در مرتبت، در مقام. خداوند میگه که سوره انعام و کلا فضلنا علی العالمین، و همه میگه خداوند که همه پیغمبران ما فضیلت بر عالمین دادیم. پس اینا فضیلت پیغمبران با مرتبه همون نبوتشون است. مفهوم؟ پس اون نبوت، یعنی فضیلت اون صفتی که خداوند با اون صفت اونها را فضیلت داده است از بسبب همون صفت، پس این در تمام پیغمبران وجود دارد. طيب یعنی هیچ ولی از پیغمبر یا که همه ولی اولیاء را اگر جمع کنی از پیغمبر بالا شده نمیتوانند. پیغمبرها اونا مرتبه و منزلشون بالاتر است. و نؤمن بما جاء من کراماتهم، لیکن ما میگه ایمان داریم به اون چیزی که اولیاء خدا کرامات آوردند. و صح عن الثقات من روایتهم، و صحیح است از ثقاها، از همون آدمای عادل باورناک، اهل ثقه، اهل باورناک، اونا روایت کردن که اولیاء چگونه کرامات دارند. پس واجب است ایمان آوردن به کرامت های اولیاء. و هم اولیاء مؤمن و مسلمان بنده خدا هستند که اونا مستقیم به طاعت خداوند هستند. پس کرامت گفته چی را یک امر خارق العاده است. این امری که عادتا این پیش نمی آید، که بر ظاهر می شود، آشکار می شود، که بگیم نشان داده می شود به دست یکی از مؤمن، یکی ولی خدا، دوست خدا که او مستقیم در راه خدا است و طاعت خدا است. این میگن کرامات. مفهوم؟ و نؤمن باشراط الساعة من خروج الدجال و نزول عیسی ابن مریم علیه السلام من السماء. و همچنین میگه ما ایمان داریم به اشراط، گفته یعنی نشانه های ساعت، یعنی قیامت، مانند خروج، برآمدن دجال و نزول و نازل شدن عیسی ابن فرزند مریم علیه السلام از آسمان. یعنی عقیده ما همین است که خب وقتی قیامت نزدیک میشه نشانه های کلان دارد و خروج دجال می آید و حضرت عیسی علیه السلام از آسمان دوم یعنی میفرد، نزول میکند. علامت های قیامت، یعنی علامت های کلان قیامت. اولین امین علامت کلان، یعنی علامت های با دارد علامت های معیده و دارد علامت های کلان برای برپوشیدن قیامت. اولین علامتی که قیامت برپا می شود، علامت کلان در دنیا، این خروج دجال است، اولینش. پس گفتیم که علامت ها از علامت های کلان و علامت های معیده. پس نازل شدن حضرت عیسی علیه السلام و خروج دجال، اینا علامت های کلان هستند. طيب و نؤمن بطلوع الشمس من مغربها. و دیگری از علامت های قیامت میگه ایمان داریم به طلوع کردن آفتاب از مغرب. الان
آفتاب از شرق طلوع میکنه میاد در غرب فرود میرود، یعنی میشیند. وقتی که قیامت نزدیک شده که از علامتش همین است که نشانش که آفتاب برعکس، یعنی از غرب فرو میکند، طلوع میکند و میرود در شرق میشیند، یعنی برعکس میرود میشیند. و خروج دابت الارض من موضعها، و خارج شدن همون دابت الارض یک حیوانی است در زیر زمین، دابت الارضش میگن. این هم یک از نشانه های قیامت است. این هم ایمان داریم که این هم در زیر زمین میبراید. واجب است ایمان آوردن بر این چیزها. در مسئله طلوع آفتاب از مغرب، این در اینجا حدیث بخاری و مسلم است. اما مسئله خروج همون دابه گفته همون حیوان، یک نوع حیوانی است که حقیقت رو خدا میداند. در بعضی اثر اینی اقوال صحابه وارد شدگی است. برای همین با مسئله خارج شدن یعنی دقیق از کجا ما هم خواهد مثلا داریم که خروج دابه همون حیوان یک نوع حیوانی است که گفتیم حقیقت خدا میدونه چگونه باشد، از زیر زمین بیرون میشود. یکی از نشانه قیامت بر این ما ایمان داریم. ولا نصدق كاهنا ولا عرافا ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنة واجماع الامه. و همچنین امام طحاوی رحمه الله میفرماید که این ما تصدیق نمیکنیم کاهن رو، کاهن هم جادوگر، ولا عرافش فالبین، اینو را ما مثلا سخنشون رو تصدیق نمیکنیم. ولا من يدعي شيئا يخالف الكتاب والسنه واجماع الامه، همچنین تصدیق نمیکنیم، یعنی قبول نداریم کسی که دعوا میکنه چیزی رو که اون دعواش مخالف کتاب، یعنی قرآن و سنت پیغمبر خدا و اجماع امت باشد. پس کاهن جادوگر کسی است که مثلا خبر میدهد از ولیعظ بالله از آینده، ولیعظ بالله او معتمد، اونا با همون جین و همون چیزها سرکار دارن، با ستاره اونا میدونن، خلاص از آینده گویا که خبر میدهن، این ولیعظ بالله اون رو ما تصدیق نمیکنیم. عراف یعنی چیزی که همون فالبین، اموری که اون امور مخفی است، یعنی پوشیده است، اون امور رو گپ میزنن، فالبینی میکنن. مثل مثلا فلانی چیزش گم شده است در فلانی، که فلانی را دوست می‌دارد، نمیدونم از زنش طلاق می، همین گپایی که هم فالبینا، خلاص اینا رو ما تصدیق نمیکنیم. یعنی اینا رو تصدیق کردن حرام است در شریعت. پیغمبر در حدیث میگه که من اتی عرافا، کسی بیاد پیش می عراف فالبین فسأله عن شیء، سوالش کند لم تقبل له صلاه 40 لیله. پیغمبر گفت که این آدمی که پیش فالبین رفته است، نماز 40 بگیم 40 لیله 40 شب نمازش قبول نیست، یعنی مفهوم 40 شب یعنی نمازش قبول هست، یعنی ثواب ندارد، بدون ثواب، مفهوم. در همین 40 شب گویا که هیچ ثوابی نمیگیرد، نه از نماز فردی و از نماز نفلی. پیغمبر خدا گفتند در حدیث دیگه میگه من اتی عرافا او کاهنا، یعنی اگر پیش فالبین یا که جادوگر بیاد فصدقه بما یقول، پس چیزی که اون جادوگر میگه یا فالبین میگه این آدم تصدیقش کنه، فقط کفر ولیعظ بالله، تا کافر میشود. بما انزل علی محمد، کافر میشود با اونچه که بر محمد بر نازل شده، بر قرآن، یعنی بر خدا کافر میشود. یعنی همین خیلی اعتقاد کنند که گویا که این جادوگر یا این فالبین غیب را میدونسته است، اما علم غیب را، مفهوم، علم غیب را با این کدام حالت کافر می شود؟ و تصدیق کردن همون فالبین یا جادوگر در حالتی که این اعتقاد کند که همین فالبین یا جادوگر علم غیب می داند، ولیعظ بالله، بعد کافر می شود. طيب ونرى الجماعة حقا وصوابا والفرقة زيغا وعذابا. امام طحاوی میگه ما اعتقاد داریم و میبینیم که جماعت یعنی اهل حق، مثلا دینی اعتقاد، یعنی مثلا اعتقاد فرو، خلاص خب میگه جماعت را، جماعت اهل سنت، جماعت که مسلمان یک جا باشن، این رو حق میشماریم ما و ثواب درست میدونیم ما. و فرقت جدای انداختن، جدا شدن از جماعت را زیغ و عذابا، همچون زیغ یعنی کج و عذاب میده، یعنی که راهی نادرست.
طيب و دین الله فی الارض و السماء واحد. دین خداوند در آسمان و زمین یک دین است، یعنی فرقیت ندارد. هو دین الاسلام، دین اسلام است که چون خداوند میگه این دین عند الله الاسلام، یعنی دین همون دینی است که نزد خداوند دین اسلام است. و که در جای دیگه میگه و رضیت لکم الاسلام دینا، و برای شما من اسلام را چون دین قرار دادم. و هو بین العلو و تقصیر، این دین بین علو و تقصیر، یعنی بین عفوا علو نه غلو و تقصیر، و بین التشبیه و تعطیل. بعضی هستن که غلو میکنن، از حد زیاد در دین غلو میکنن، یعنی افراط و تفرید میکنن. و بعضی از کسایی هستن که در دین تقصیر، کمبودی و نقصان دارن. و بین تشبیه و تعطیل، و بعضی کسایی هستن که یعنی تشبیه و تعطیل میکنن. طيب خلاص که امام طحاوی که دین خداوند در زمین و آسمان یک دین است، پس مالکان به دین اسلام ایمان دارند. و پس مؤمنان در زمین از انس و جن و به دین اسلام دین دارند، دین اسلام. طيب برای همین دین صحیح دین اسلام است و هر چی که هست دیگه‌اش باطل است. پس این دلیل بر این است که اولین بشر بر دین اسلام بودند. کان الناس امة واحده، خداوند میگوید همشون بر دین اسلام بودند. اما غلو معنی چی است؟ اونجا گفت امام طحاوی فهو بین الغلو و تقصیر. غلو گفته همون از حد گذشتن میگن در مسئله دین. برای بعضی انسان ها هم غلو میکنن که ولی زبیلا دیگه با او پیغمبری میبرن میرسونن، همون استادش باشد، پیرش باشد، کسی باشد. اما تقصیر یعنی کوتاهی، یعنی رسیدن خب با یک اندازه، حد اندازه که از اون باید کوتاهی نکند. اما تشبیه یعنی کسی که ولی بالله خداوند تشبیه بر مخلوقش میکند. تعطیل یعنی کسی که وجود خداوند را ولی بالله انکار میکند یا صفات خداوند را. پس همه این چیزی که ذکر کرده شد اینا ذم هستند، باطل هستند، از عدل و حق خارج که هستند. حال انسان نگاه میکنیم در و بین الجبر و القدر. و همچنین میگه دین خداوند بین جبر و قدر است. همون گونه که دین خداوند بین غلو و تقصیر و بین تشبیه، نه غلو است نه تقصیر است، نه تشبیه است نه تعطیل است. همچنین نه دین خدا نه جبر است نه قدر، یعنی بین جبر و قدر است. جبر گفته این اعتقادی که انسان گویا که جبری ها واسه که اعتقاد دارن که انسان هیچ کار انجام نمیدهد. اما قدری ها اعتقادشون بود که انسان افعال اختیاریش خودش خلق میکنه با قدرتی که خداوند خلق کرد. یعنی گویا که قدرت خداوند هیچ دخالت در افعال اختیاری انسان ندارد. این عقیده همون قدری ها است، تقدیر انکار میکنه. طيب و بین الامن و الایاس. و دین خداوند بین امن و ایاس است، یعنی بین امن و دایتون باشه. این مسئله را گذاشته بودیم. الامن و الایاس گفتیم کفر است که آخر، یعنی امن گویا که خداوند را هیچ وقت عذاب نمیدهد. ایاس یعنی از رحمت خداوند کلا ناامید میشود. اینا رو گفتیم که اینا انسان از دین خارج میکند در نزد ما ماتوریدی ها یا که حنفی ها بگیم. هم قدر مثلا امنش اینه که مثلا چی میکند؟ گناه میکند با اعتقاد پورا دارد که خداوند عذابش نمیدهد. ایاسش یعنی هم خیلی خلاصه گناهگاری است که اعتقاد پورا دارد که اون خداوند مثلا مغفرتش رحمتش نمیکند. این کفر است. فهذا دیننا و اعتقادنا ظاهرا و باطنا. امام طحاوی بعدا میگه این دین ما است، چیزی که تو اینجا را گفتیم، اعتقاد ما همین است، هم ظاهر و باطن همین چیز است. و نحن براء الى الله من كل من خالف الذي ذكرناه و بیناه. پس میگم ما بیزار هستیم، بس یعنی بیزار هستیم، یعنی بیزاری میجویم از خداوند، از کسی که خلاف کند اون چیزی که ما ذکر کردیم و بیان کردیم.
خب یعنی از اول کتاب تا آخر کتاب چیزی که ذکر کرد امام طحاوی اون مذهب اهل سنت و جماعت است، مذهب صحابه و تابعین است، با نقل و عقل و با طریقی که رسول اکرم صلی الله علیه و بر همون طریق و اصحابش بودند به ما رسیدگی است. پس کسی که بر این خلاف میکنه اهل بدعت و اهل هوا بگیم اهل باطل است. و نسأل الله، امام طحاوی در آخر دعا میکنه و نسأل الله تعالی ان یثبتنا علی الایمان. از خداوند یعنی مسئله داریم، دعا میکنیم، طلب داریم که خداوند ما را ثابت بماند، قدم ما را بر ایمان و یختم لنا به و خاتمه ما را بر ایمان بگرداند، یعنی که از دنیا به ایمان برویم از دنیا. و یعصمنا من الاهواء المختلفه، و خداوند دعا میکنیم از خداوند طلب داریم که ما را خداوند حفظ کند. یعصمنا یعنی که ما را خداوند حفظ نماید از اهواء مختلفه، یعنی از همون گروه بگیم اعتقاد مختلف، هوا و هوس مختلف، والآراء المتفرقه، و همچنین آرای متفرقه گوناگون و معلوم، این راه و روش کج و معلوم، والمذاهب الردیه، و همچنین خداوند دعا میکنیم خداوند ما را از مذاهب، یعنی از همون گروه ها و روش هایی که ردی هستند، پست هستند، از اونها خداوند ما را نگاه دارد. مثل المشبهه، مثل میگن مشبهه که خداوند را مشابهان بر مخلوقش میکنند، والمعتزله یا که مثل معتزله، والجهمیه مثل یعنی جهمیه ها، والجبریه مثل جبریه ها، والقدریه مثل قدری ها، و غیره و غیر از اینها. من الذين کسانی که خالفوا السنه والجماعه، که خلاف کردن عقیده اهل سنت و جماعت را، و خالفوا الضلاله و حالفوا الضلاله، در ضلالت رفتند، یعنی لازم گرفتن، و حالفوا الضلاله یعنی گمراهی را پیش گرفتند، خلاص از حق برگشتند. پس هوا و هوس همون باطل و همون چیز هستن که میل، یعنی نفس انسان بعض اون چیز میل دارد. و نحن منهم براء و هم عندنا ضلال و اردیاء و بالله العصمة و التوفیق. پس متحوی میگن ما از اونا بیزار هستیم، از این گروه های مثلا مخالفه که از عقیده اهل سنت بر جماعت اون بیرون هستند و شذوذ دارن. پس میگه اونها نزد ما گمراه هستند و اردیه و انسان پست هستند، و بالله العصمة و التوفیق، و به خداوند است عصمت، یعنی محافظت و توفیق، یعنی خب محافظت از گناه و از این گروه های کج و از این نافهمی ها فقط حفظ خدا است، و از خداوند توفیق طلب میکنیم که تا که خداوند ما را توفیق بدهد از این راه صحیح و درست راه عقیده اهل سنت و جماعت بیرون نرویم. خب الحمدلله این درسی آخرین بود، درسی 14 از عقیده متنی عقیده طحاوی. الحمدلله تمام شد، با آخر رسید، و از خداوند مسئلت دارم، التجای دعا دارم که پروردگار این رو بر هر یک ما و شما خداوند یعنی نصیب عمل کردن رو بتید، و طلب داریم از خداوند که تا که خداوند ما رو در راه راست، در راه مستقیم و در عقیده اهل سنت و جماعت مستقیم تا آخر حیات نگاه دارد، و از دنیا ما را با ایمان کامل خارج بگرداند. و آخر دعوانا و ان الحمد لله رب العالمین.